سلام، من حسام هستم و امروز قرار است که این پرینتر از برند کنون یعنی پیکسما G2411 رو جعبه گشایی بکنیم و اگر بخوایم یه عکس خیلی بزرگ رو باهاش چاپ کنیم چی؟ میپردازم به اینکه چجوری میشه یه عکس خیلی بزرگ رو با استفاده از همین پرینترهای معمولی که بزرگترین سایز چاپشون A4 چاپ کرد. اما قبل از اون میخوام یه سری مشخصات و اطلاعات راجع به این پرینتر بهتون بدم. این پرینتر 3 کاره است، یعنی هم میتونید باش عکس چاپ بکنید، هم میتونه براتون عکس رو اسکن بکنه یا اون تصویر رو یا اون سند رو، هم میتونه کار کپی رو براتون انجام بده به صورت سیاه و سفید و رنگی. یه سری نکات مثبت و منفی دربارش هست که بولدترین اونا از بابت نکات منفی اینه که روی CD نمیتونید چاپ بکنید، اما نکات مثبت زیادی داره که یکیش همین 3 کاره بودنشه، یکیش اینه که رزولوشن چاپ معقول و منطقی بهتون میده 1200 در 4800 توی این رنج قیمتی که اولوش 3,500,000 تومان در دیماه 99 و توی این کلاس میگم یه چاپ خوب رو میتونید ازش داشته باشید. خب این پرینتر جوهرافشان یه قابلیت مهمم داره و اون امکان چاپ بوردرلس یا بدون حاشیه است که میگم توی این کلاس واقعا خیلی قابل قبوله و کارهای جالبی رو میشه باهاش انجام داد. کاغذهای عکاسی با گرماژ 270 میتونه لود بشه توی این پرینتر. سرعت چاپی که توسط کارخونه کنون ادعا شده این پرینتر داره 5 پرینت رنگی در دقیقه و 9 پرینت سیاه و سفید در دقیقه است که خب اگر بخواید با کیفیت خیلی بالا چاپ رو انجام بدید قطعا سرعت پایینتری خواهد داشت. بپردازیم به کارایی و عملکرد این پرینتر و اینکه چجوری میشه اون عکس خیلی بزرگ رو به وسیله این پرینتر چاپ کرد، اما قبل از اون جعبه گشایی. راه اندازی این پرینتر خیلی کار ساده ایه. در ابتدا باید کارتریج های رنگی و سیاه و سفید رو به ترتیبی که توی دفترچه راهنما نوشته شده سر جای خودش جا زد. نکته ای که مهمه اینه که نباید کانتکت ها یا پین هایی که روی کارتریج وجود داره توسط دست لمس شه. کارتریج رنگی و سیاه و سفید هر کدوم جای مشخصی دارن که به وسیله حروف C و B مشخص شدن. کارتریج ها سر جای خودشون نصب شدن و نوبت به اتصال پرینتر به برق میرسه که بعد از اتصال نمایشگر LCD 1.2 اینچی اون عدد 0 رو نشون میده که در این مرحله جوهرها باید داخل مخازن ریخته بشن. رنگ های مجنتا، ساین، یلو و بلک که همراه با پرینتر پیکسما G2411 کنون عرضه شده و بعد از پر کردن مخازن توسط اونها و زدن دکمه بلک روی دستگاه پرینتر آماده چاپ کردنه. خب بپردازیم به چاپ یک عکس بزرگ به وسیله همین پرینترهای خونگی که بزرگترین سایز ممکن برای چاپ اندازه A4. من تصمیم گرفتم یکی از عکس‌های خودم رو در سایز 60 در 90 با این روش چاپ بکنم. نرم افزارهای مختلفی برای این کار وجود داره. میشه از آفیس ورد، ادوب ریدر، فتوشاپ و حتی پینت استفاده کرد. همچنین میشه به صورت آنلاین این کار رو انجام داد، مثل سایت blockposters.com که کار کردن باهاش خیلی آسونه. بین این روش‌ها من پینت رو انتخاب کردم که خب روشیه که خیلی‌ها بهش دسترسی دارن و بعد از باز کردن عکس‌ها توی این نرم افزار به منوی پرینت میریم و اونجا با انتخاب گزینه پیج ستاپ پنجره دیگه‌ای برامون باز میشه که در قسمت انتهای اون با عنوان اسکیلینگ میتونید اعداد گزینه فیت تو رو از حالت پیش‌فرض 1:1 به هر تعداد صفحه‌ای که دوست دارید تغییر بدید. شما با این کار تعیین میکنید که عکس شما در چند صفحه A4 باید تقسیم بشه که خب مثلا با انتخاب اعداد 3:3 در واقع عکسمون رو به 9 قسمت تقسیم میکنیم تا هر کدوم در یک صفحه A4 چاپ بشن.
با زدن دکمه اوکی و انتخاب مجدد منوی پرینت یا زدن همزمان دکمه های کنترل به اضافه پی میتونیم عکس هامون رو چاپ بکنیم. مهمترین نکته صبر و حوصله‌ایه که لازمی رسیدن به یک نتیجه مطلوبه. عکس‌ها رو با دقت برش میزنیم و با چیدن و چسبوندن اونها کنار هم تصویر بزرگ ما به شکلی که میبینید آماده است. خب باید بهتون بگم که انتظاراتتون رو از چاپ اگر منطقی و معقول در نظر بگیرید توی این رنج قیمتی از یک پرینتر جوهرافشان چه انتظاری میشه داشت که خب لول های بالاتری مثل پرینترهای پیگمنت وجود دارن که خیلی کیفیت چاپ بالایی رو بهتون میدن. اما خب من چاپ های زیادی رو انجام دادم به واسطه پرینترهای مختلف. میتونم بهتون بگم که کیفیت چاپی که از این پرینتر میگیرید یعنی پیکسما G2411 واقعا قابل قبوله. فقط یه رقیب جدی برای این پرینتر وجود داره و اون اپسون L1110. اما نکته منفی در مورد اون پرینتر اینه که اول این وان نیست، یعنی کار اسکن و کپی براتون انجام نمیده. اما این پرینتر پیکسما میتونه این کار براتون انجام بده. بنابراین به اون انتظاراتی که شما از پرینتر دارید بستگی داره انتخابتون. اون پرینتر هم قیمتش خیلی مشابهه با این. اگر دقت بکنید پرینتر رو به خاطر این انتخاب کردم که توی یکی از کامنت ها این درخواست شده بود که کالای بعدی که میخوام آنباکس بکنم پرینتر باشه. شما اگر کالای خاصی مد نظرتونه حتما بهم بگید که خب اون رو به لیست اضافه بکنم. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کرده باشه که بتونید یه خرید پرینتر منطقی و خوب داشته باشید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.